دوستان سلام، به باغ هنر خوش اومدین. توی این ویدیو قرار هستش که با هم تمرین کنیم بافتن رچهای ابتدایی یک مدل ماندالا رو. و مطلبی که میخوام بگم این هستش که دوستان من خیلی دلم میخواست که ماندالا رو تا یک قسمتایی پیش ببرم، بعد بخوام آموزشش رو بذارم که متاسفانه نرسیدم. به خاطر همین فقط قسمت کوچیکی رو بافتم، اما سعی میکنم که هفته چند قسمت از ماندالا رو ببافم، ویدئو بگیرم و آموزشش رو توی کانال قرار بدم. در رابطه با اسم ماندالا اگر بخوام توضیح بدم، اسم اصلیش هستش ماری گولد دزرت که به زبون ما اگر بخوایم ترجمهش کنیم تقریبا میشه گفتش که دشت گل همیشه بهار. در رابطه با متریالش اگر بخوام بگم، دوستان طراح از کانوایی استفاده کرده که خب ما توی ایران بهش دسترسی نداریم، اما ضخامت کانواش در حدی بوده که حدود 100 گرم کانوا شده نزدیک به 300 متر. شما اگر بخواید میتونید کانوای معادل پیدا کنید. و قلابی هم که استفاده کرده قلاب شماره 4 بوده. دوستان تعداد رچهای این ماندالا بیشتر از 100 رچ هستش. منتها من مطمئن نیستم که بخوام تا اون مرحله بافت رو پیش ببرم، اما قول میدم که در حد بافت یک کوسن بافت رو با هم دیگه جلو بریم. بعدش اگر فرصتی شد من دوست دارم که ماندالا رو بزرگ کنم و آموزشش رو توی کانال هم قرار بدم. نخی که من دارم الان استفاده میکنم دوستان نخی هستش با ضخامت 1 میلیمتر. یعنی این که اگر من بیام ببینید روی خطکش قرار بدم، اینجا رو نگاه کنید، 1 میلیمتر ضخامت نخ من هستش. طبیعتا شما هرچی نختون ضخیم تر باشه سایز کار بیشتر میشه. و این نکته رو هم بگم که اگر ماندالا به صورت کامل بافته شه با نخی که طراح گفته و با شماره قلابی که طراح گفته، به اندازه یک شال مبل میشه. حدوداً یک کار 150 در 150 سانتی متری میشه. و نکته دیگه‌ای که باید توضیحش بدم اینه که دوستان ببینید من 2 تا کارو بافتم با یک ضخامت نخ. اجازه بدید روی هم قرار بدم. اما چون قلابی که استفاده کردم قلاب درشتری بوده، این کار من یک مقدار درشتر شده. میخوام این نکته رو بگم که تعیین کننده سایز نهایی کار شما قطعاً ضخامت نخ هستش، اما شماره قلاب هم یک تاثیرات کوچولویی داره. دوستان من یک مطلب رو هم میخوام بگم و این که شما از چه شماره قلابی برای نخهای مختلف استفاده بکنید. ببینید این قسمت کار رو اگر بخوام توضیح بدم باید 2 تا چیز رو در نظر بگیریم. یکی این که من چه استفاده‌ای میخوام از بافتم داشته باشم. ببینید فرضاً اگر بخوام این بافت رو تا این مرحله پیش ببرم، تبدیلش کنم به یک دستگیره آشپزخونه، من قرار هستش که بافت منسجمی داشته باشم. پس میام از شماره قلاب‌های پایین‌تر استفاده میکنم که بافتم منسجم بشه. اما اگر قرار هستش که من از این بافت به عنوان یک کوسن استفاده کنم، یک شال مبل یا یک شال مبل ببافم، قطعا نیاز هستش که بافت راحت تری داشته باشم. پس میام از شماره های قلاب بزرگتر استفاده میکنم. یک مطلب دیگه هم باید دقت بکنیم و اون این هستش که دست ما چقدر سفته یا شله. دوستان اگر شل میبافید نیازی نیست قلاب درشت استفاده بکنید، اما من چون دستم خیلی سفت هستش برای یک همچین نخی اومدم از قلاب شماره 3.5 استفاده کردم چون بافت راحت تری میخواستم. اما برای این قسمت که یک بافت منسجم میخواستم قلابی که استفاده کردم دوستان 1.75 بوده. پس این نکات رو دقت کنید. امیدوارم که بافت خوبی داشته باشید و امیدوارم که بتونید با هم این ماندالا رو در سایز بزرگ تمرین بکنیم. میتونید برای دیدن آموزش ادامه ویدیو رو تماشا کنید. برای شروع این کار مثل خیلی از کارهای قلاب بافی دیگه لازم هستش که یک حلقه جادویی بزنم. حلقه‌مو که فیکس کردم داخل حلقه 16 تا پایه باید ببافم. به جای پایه اول 3 تا زنجیره میزنم و بعد 15 تا پایه دیگه داخل این حلقه میبافم. وقتی که تعداد پایه هام تکمیل شد، این نخ ابتدایی کار رو میکشم برای اینکه بافتم سفت بشه و ابتدا و انتهای رج رو باید به هم دیگه متصل بکنم. قلاب رو میبرم داخل 3مین زنجیره. اینجا که زنجیره زده بودیم 1 و 2 و 3، داخل 3مین زنجیره
نخ میگیرم، بست میزنم و این میشه انتهای رج اول. برای بافتن رج دوم یک حلقه میزنم روی قلاب و میام نخم رو متصل کنم. دوستان یک مقدار اینجا اتصال نخ فرق میکنه برای اینکه توی رج جدید قرار پایه هایی که میبافم پایه های برجسته از پشت باشه. خب از یکی از این پایه رو انتخاب میکنم. قبل از پایه قلاب رو میارم روی کار، بعد از پایه میبرم پشت کار. ببینید یک پایه گرفتم، در اصل نخ میگیرم و بست میزنم و اینجا قرار هستش که پایه اول رو ببافم. 1 2 3 تا زنجیره زدم که در حکم یک پایه بلند هستش. دوستان بعد از این 3 تا زنجیره من یک زنجیره دیگه هم میزنم. این زنجیره حد فاصل بافت من هستش، جزو پایه شمرده نمیشه. خب میام پایه های بعدی رو ببافم. نخ میگیرم روی قلاب. ببینید میام قبل از پایه بعدی قلاب رو میارم روی کار، بعد پایه میبرم پشت کار، نخ میگیرم و پایه بلندم رو میبافم. یک زنجیره میزنم و مجددا این کار رو با تک تک پایه ها تکرار میکنم. فقط فراموش نکنید که این زنجیره‌ای که حد فاصل بافت هامون هستش رو بزنید، یعنی یک پایه یک زنجیره ببافیم تا انتهای رج دوم. خب من رسیدم به انتهای رج دوم. بعد از اینکه آخرین پایه رو بافتم و زنجیره رو هم زدم، ابتدا و انتهای رج رو باید به هم متصل کنم. ببینید دوستان، میام اینجا قلاب رو متصل میکنم به سومین زنجیره. ببینید با این یک زنجیره‌ای که وسط بافت من هستش هیچ کاری ندارم. نخ میگیرم، یک بسته ساده و سفت میکنم نخم. این میشه انتهای رج دوم. برای بافتن رج سوم من میام قلاب رو میبرم زیر یکی از این پایه ها. اول یه توضیح بدم. ببینید دوستان، توی این رج قرار هستش که پایه های من پایه کوتاه برجسته از جلو باشه. به خاطر همین قلاب رو میبرم زیر یکی از پایه ها، نخ میگیرم و بست میزنم. خب در اصل نخم رو سفت کردم. همینجا پایه اول رو باید ببافم. این پایه کوتاه برجسته از جلو یک زنجیره میزنم، میام روی پایه بعدی عین این بافت رو تکرار میکنم. قلاب رو ببینید میبرم زیرش، نخ میگیرم، پایم رو میبافم، یک زنجیره، باز هم این کار رو تکرار میکنم. فقط یه نکته رو بگم، چون قرار هستش که رج بعدی رو هم من توی همین فضا ببافم، بهتر هستش که پایه هایی که میبافم نزدیک باشه به بافتی که اینجا نارنجی رنگ هستش. ببینید یعنی به این شکل من بافت رو انجام بدم. اگر هم بافت رو انجام دادم دیدم ببینید خیلی فاصله نگرفته از لبه کار، اشکالی نداره، با دست هم میتونم این بخش رو ببینید این بافت زرد رنگم و یه مقدار جلو هدایت کنم که اینجا فضای کافی باشه برای رج بعدی. به هر طریق این بافت رو ادامه میدم تا انتهای رج سوم. خب انتهای رج سوم هستم. بعد از بافتن آخرین پایه یک زنجیره رو فراموش نکنید و متصلش میکنم به ابتدای رج. ببینید اینجا من یک بار نخم رو متصل کرده بودم، بعد پایه بافته بودم. این گندمی که اینجا میبینم قلاب رو میبرم زیرش و نخم رو متصل میکنم. برای بافتن رج چهارم میام عین بافت رج سوم رو انجام میدم. باز هم ببینید توی این بخش قلاب رو میبرم زیر پایه، نخ میگیرم، متصلش میکنم، همینجا یک پایه کوتاه رو میبافم، یک زنجیره و میام ببینید روی پایه بعدی تکرار میکنم، یک پایه کوتاه، یک زنجیره، یک پایه کوتاه و یک زنجیره. همین بافت رو تکرار میکنم تا انتهای رج چهارم. رسیدم به انتهای رج چهارم. قبلش این نکته رو بگم، شما اگر لبه بافت رو دقت بکنید این بار دو سری گندمی انگاری کنار هم قرار گرفته، یکی برای رج دوم و یکی هم برای رج چهارم. خب ابتدا و انتهای رج رو به هم متصل میکنم، نخ رو سفت میکنم و میبرم. برای بافتن رج پنجم
ببینید دوستان، رج پنجم رو من قرار هستش که تو فضاهای تک زنجیره‌ای ببافم. ببینید این فضاهای خالی که بین بافت هم هستش، منتها فراموش نکنید که فقط یک بخش رو بگیرید. اشتباهاً قلابتون رو از 2 تا فضا، از زیر 2 تا گندمی ببینید رد نکنید، چون این گندمی های پشتی رو برای رج بعد لازم داریم. پس قلاب رو از اینجا رد میکنم، نخم رو متصل میکنم، همینجا یک پایه کوتاه میبافم، یک پایه کوتاه. میام اینجا روی فضای خالی بعدی، ببینید اینجا 2 تا پایه متوسط میبافم. پایه متوسط مثل پایه بلند هستش، منتها 3 تا نخ با هم یکی میکنه. 2 تا پایه متوسط، یک پایه بلند و 2 تا پایه متوسط دیگه، 1 و 2. یه دونه گلبرگ رو بافتم. میام روی فضای خالی بعد، حتما هم گفتم فقط جلویی رو بگیرید، یک پایه کوتاه میزنم و روی فضای خالی بعدی 1 2 تا متوسط، 1 بلند، باز هم 2 تا متوسط و این کار رو تکرار میکنم تا انتهای این رج. خب من رسیدم به انتهای رج پنجم. ابتدا و انتهای رج رو به هم متصل میکنم. قلاب میبرم داخل این فضا. اولین گندمی که دیده میشه نخ میگیرم، بست میزنم. اما برای رج ششم ببینید دوستان، گفتم که توی این بخش بافته میشه. باز هم میام توی فضای تک زنجیره‌ای بین پایه های من یک تک زنجیره بود، نخ رو اونجا متصل میکنم و همینجا پایه کوتاه اول رو میبافم و بعد 3 تا زنجیره، 1 2 3. میام ببینید یک فضای خالی رو رد میکنم، اینجا تو فضای خالی بعدی یک پایه کوتاه میزنم، 1 2 3. یک فضای خالی رو رد میکنم، تو فضای خالی بعدی یک پایه کوتاه میزنم. یه نکته رو بگم دوستان، بستگی داره این قسمت به این که نختون چقدر انعطاف داره، شماره قلاب و نختون چقدر هماهنگ هستش، یا بافت شما شل یا سفت باشه. میخوام این نکته رو بگم که ممکنه لازم باشه شما به جای 3 تا زنجیره اینجا 4 تا زنجیره بزنید. اگر شما ببینید اینجا پایه رو زدید، زنجیره ها رو زدید، اومدید اینجا پایه رو بافتید، دیدید که این فضا تنگ شد، جمع شد، کشیده شد بافت شما، یک زنجیره میتونید اضافه کنید. اگر نه که خب نیازی نیست. بافت رو ادامه میدم تا انتهای رج ششم. خب من رسیدم به انتهای رج ششم. با یه بست ابتدا و انتهای رج رو به هم دیگه متصل میکنم. ببینید پشت کار رو باید 8 تا حلقه تشکیل شده باشه. داخل این حلقه ها قرار هستش که رج جدید رو ببافم. برای اینکه نخم رو منتقل کنم به این بخش، ببینید قلاب رو میبرم داخل این فضا، نخ میگیرم، یک بست میزنم و 3 تا زنجیره، 1 2 3. حالا اینجا 4 تا پایه دوبل باید ببافم. برای پایه دوبل 2 بار نخ میگیرم روی قلاب، وارد این بخش میشم، مجدد نخ میگیرم. ببینید 4 تا نخ روی قلاب هستش، 2 به 2 جمعشون میکنم، 2 تا یکی، 2 تا یکی و 2 تا یکی. توی 3 مرحله بافته میشه. باز هم پایه دوبل و باز هم پایه دوبل. تعداد پایه های دوبلم رو باید برسونم به 4 تا پایه و 3 تا زنجیره، 1 2 3. داخل همین فضا یک پایه کوتاه میزنم. ببینید این شد یک دونه گلبرگ. میام فضای خالی بعدی، تو حلقه بعدی یک پایه کوتاه، 3 تا زنجیره، 4 تا پایه دوبل، 1 2 3 و 4. 3 تا زنجیره و داخل همین حلقه یک پایه کوتاه. عین این بافت رو تکرار میکنم تا انتهای رج هفتم.
انتهای رج هفتم هستم. قراره که اول و آخر رج به هم متصل بشه. قلاب رو میبرم داخل این بخش. اینجا که پای کوتاه زده بودم نخ میگیرم، یک بست و سفتش میکنم. خب برای رج هشتم میام وسط یکی از گلبرگ ها رو انتخاب میکنم. ببینید گلبرگ من تو دو سمتش 3 تا زنجیره داره، 3 تا اینجا و 3 تا اینجا و 4 تا پایه این وسط داره که وسط گلبرگ میشه اینجا، 2 تا پایه این ور، 2 تا پایه هم این ور. قلاب رو میارم روی کار و از این فضا رد میکنم. دوستان ببینید پایین هر گلبرگ یه فضای تک زنجیره‌ای وجود داره که هیچ بافتی روش انجام نشده. از اینجا که قلاب آوردم رو، از اینجا میبرم پشت کار و نخم رو متصل میکنم و داخل همین بخش یک پایه کوتاه میزنم و 4 تا زنجیره. مجددا اینجا یک پایه کوتاه میزنم. خب من مجدد بزنم این پایه رو. خب در ادامه 4 تا زنجیره دیگه و میام وسط این گلبرگ. ببینید باز هم وسط گلبرگ رو انتخاب میکنم، قلاب رو میارم رو، حتما از این فضا، از زیر این تک زنجیره قلاب رو میبرم پشت و یک پایه کوتاه و 4 تا زنجیره. مجددا همینجا یک پایه کوتاه و 4 تا زنجیره. میام روی گلبرگ بعدی. عین این باف تکرار میشه. فقط دوستان مطمئن بشید که حتما از این قسمت هم عبور کنه قلابتون، چه وقتی که دارید پای کوتاه ها رو میبافید و چه وقتی که پای کوتاه اول رو میزنید و چه وقتی که پای کوتاه دوم رو میبافید. به همین ترتیب بافت رو ادامه میدم تا انتهای این رج. خب من رسیدم به انتهای رج هشتم. ببینید 4 تا زنجیره رو هم زدم. ابتدا و انتهای رج رو به هم دیگه متصل میکنم و بعدش دوستان ببینید توی این بخش من این کار رو انجام دادم. این بافت هامون و این حلقه ها رو با انگشت با دست میاریم روی کار